بسم الله الرحمن الرحیم. بچه دستگاه TGAP 7000 رو براتون توضیح میدم. ببینید کلید روشن خاموششه، سیم شارژر اینجا وصل میشه برای باتریش. این نور LCD را کم و زیاد میکنه و گزینه بعدی مال هدفونه، جویستیکش و اینم LCD. حالا یکم میبرم جلوتر. ببین یه سری عددا روی صفحه هست. عدد S هست، عدد S هست که در واقع سنس مدار این مشخص میکنه. میتر سنسمون اینه. بچه در هر دفعه شما دکمه وسط رو فشار بدین در هر صورت بالانس دستی انجام میشه. خب بعد یه گزینه کنارش داریم، گزینه فرکانس در واقع که اینجا نشون داده میشه پی عرض پالس و گزینه بعدی باتریه. عدد A و B و C را داریم که مال تنظیمات تفکیکه و دی مربوط به دیلی میشه که با گزینه دیلی بعد عدد A را روی 300 با تغییر گزینه دیلی عدد A را روی 300 تنظیم کنه. بعد S1 و S2 رو داریم که مربوط به میترهای تفکیکه که نشون میده تفکیکمون به چه صورته و خود عدد میترش. خدمت شما بگم که فقط یه گزینه این بالا داریم، این گزینه چپ و راست که بزنیم یه لحظه گزینه H ظاهر میشه که حساسیت دستگاه را به ما نشون میده. ما باید این H را یه جوری تنظیم کنیم که S حدودا مثلا روی 7 6 مثلا 4 5 6 7 8 9 10 روی این رنج باشه. البته بستگی به محیطمون داره. پس با تغییر گزینه H S تغییر میکنه ولی بعد رو حدود 4 تا مثلا 7 تا 8 و مثلا تا 10 12 باشه. بعد برای وارد شدن به منو گزینه پایین رو میزنیم. خدمت شما بگم که اول گزینه فرکانسه که با چپ و راست با چپ و راست کم و زیاد میشه. بعدی عرض پالسه. خدمت شما بگم گزینه بعدی دیلی هست. عرض پالس در واقع میدان مغناطیسی را تعیین میکنه که قدرتش چقدر باشه. فرکانس هم که مربوط به تعداد سیگنال هایی که در یک ثانیه میفرسته. عدد دیلی در واقع با تنظیم دیلی باید عدد A را روی 300 تنظیم کنیم با تغییر دیلی. اینکریز دپس یک را داریم گزینه بعدی که افزایش عمق میده. منتها هر چقدر این گزینه بیشتر باشه سرعت سنس مدارمون کاهش پیدا میکنه. بیشتر برای مکانهای نقطه‌ای روی حالت کاهش معمولی رو 10 مثلا. خب البته بستگی به محیط هم داره که چقدر املاح داشته باشه، ذرات داشته باشه، بستگی به اینا داره. اینا تو تجربه و تو خود محیط به دست میاد. بعد گزینه بعدی دکریز نویز یک هست که برای کاهش نویز در واقع املاح، کاهش نویز و ذرات و اینا رو میتونیم با این گزینه حذف کنیم. مربوط به مثلا یک کمی سیگنال رو ملایم میکنه، نویزش رو کم میکنه. خدمت شما میکنم که اینم البته یه کار دیگه که میکنه میاد ذرات کوچیکم البته با اضافه کردنش ذرات کوچیکم میشه حذف کرد تا یه حدودی. گزینه بعدی اینکریز دپس 2 هست که مال تفکیکه و در حالت کاهش معمولی مثلا رو 10 خوبه ولی میتونید اضافهش کنید که در واقع این شرایطش اینجوریه با اضافه کردنش به حساب میتر تفکیک خیلی سرعتش میاد پایین چون سیگنال های مختلف تجزیه تحلیل مختلف انجام میده و سرعتش میاد خیلی پایین. یعنی بعد نقطه ای وقتی میخواین یه جایی را تفکیکش مشخص نشد در حالت معمولی میتونید این را زیاد کنید که در واقع زوم میکنه روی اون جنس که ببینیم مثلا جنسش چیه منتها سرعت خیلی پایین میاد.
دکریز نویز 2 را داریم که کاهش نویز تفکیک، منتها با این شرایط که خودش هم در واقع عمق تفکیک را زیاد میکنه. یعنی هم اینکریز دپس 2 و هم دکریز نویز 2 جفتشون عمق تفکیک را زیاد میکنن. عدد اسپید، منوی اسپید داریم که بیشترین حالتش روی 10 سرعت به حساب سنس رو مشخص میکنه که با کاهشش باز دوباره سیگنال های کاهش نویز را داریم. با کاهشش سیگنال مختلف مورد بررسی قرار میگیره و البته سرعت کم میشه ولی نویز هم کاهش پیدا میکنه. نویز و ذرات و املاح و اینا با این گزینه هم با اسپید هم کاهش پیدا میکنه. آیتم بالانس 1 و 2 و بالانس لورنز را داریم. در واقع بالانس 1 شرایطش اینجوریه که توی محیطایی که کم نویز باشه، املاح و آتش‌خال اینا کم باشه، میتونیم از بالانس نوع 1 استفاده کنیم. روی فلز اصلا بالانس نمیشه و حساسیتش فوق العاده فلز بالاست و تغییر هر واحد از این 1/5 ثانیه حساب میشه. یعنی یک که بذاریم 1/5 ثانیه، 2/5 ثانیه و تا مثلا 5 میشه 5/5 ثانیه یا 1 ثانیه. خب در واقع بالانس نوع 2 یک کمی شرایطش آسون تره، اون خیلی حساسه بالانس نوع 1، ولی بالانس نوع 2 حساسیتش کمتره به در واقع فلز، به محیط روی فلز بالانس میشه ولی فلز را تشخیص میده. یعنی خوبی که بالانس نوع 2 داره اینه که روی فلز اگه بالانس شد دیگه اینجوری نیست که فلز رو تشخیص نده، روی فلز بالانس میشه ولی باز هم تشخیص میده. خیلی کار کردن باش، راحته این مدل بالانس. بعد گزینه گراند و بالانس لورنز را داریم. با تغییر گراند بالانس لورنز فعال میشه. اینجا نگاه کنید، البته اینجا منتظره که شما مشخصات رو بهش بدین و بالانس مشغول به کار بشه، فعال بشه. در واقع با گزینه گراند شما میان حساسیت بالانس لورنز رو به خاک تغییر میدید. یعنی مثلا بهش میگین 4 واحد، البته هر چقدر کمتر باشه حساسیتش بیشتره و هر چقدر بیشتر باشه حساسیتش کمتره. مثلا گراند رو میذارین رو 4، بعد میان رو خود بالانس لورنز، ببینید منوش تغییر میکنه، منتظر فعال سازی. شما میگه لوپ را بگیرید به سمت بالا، خب، و گزینه سمت راست را فشار بدید. یه بوق ممتد میزنه، سیگنال ها رو میگیره، تجزیه تحلیل انجام میده و تنظیمات رو برای خودش ذخیره میکنه که مشخصات خاک رو داشته باشه. و حالا میگه لوپ را بگیرین به سمت پایین، نزدیک زمین میکنید و گزینه سمت چپ رو فشار میدید. یه بوق ممتد میزنه، تنظیمات انجام میشه، آنالیزا رو انجام میده و مشخصات خاک رو میگیره و بالانس انجام میشه. بعد گزینه بعدی آیرون هست که برای حذف آهن هر چقدر عددش کمتر باشه حساس تر میشه، در واقع زودتر آهن رو حذف میکنه و هر چقدر عددش بیشتر باشه دیرتر آهن رو حذف میکنه. یا یه بوق میزنه و مثلا این زمان بوق زدنش رو مشخص میکنه که زود حذف کن یا دیر حذف کن، تجزیه‌ات رو بیشتر انجام بده، تحلیلات رو بیشتر انجام بده، ببین مطمئن باش آهن هست یا نه، اما اول تا تشخیص دادی دیگه حذفش کن آهن رو. گزینه بعدی گزینه فیلتر 0 و 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 داریم. 0 و 1 بیشتر برای آهن استفاده، برای تشخیص طلا خیلی عالیه، مخصوصا یک کلا بیشترین عمر را روی 1 داریم برای طلا. خدمت شما بگم فیلتر نوع 2 و 3 بیشتر برای فلزات آهنی و غیر از طلا استفاده میشه، نویز بیشتر میشه ولی عمق هم اضافه میشه. در فیلتر نوع 3
گزینه اینت فعال میشه و شما میتونین در واقع با اضافه کردن اینت عمق میدانتون را بیشتر کنید. عمق سنس بیشتر میشه روی فیلتر نوع 3 ولی رو اونای دیگه نه. فیلتر نوع 4 5 و 6 باعث کاهش عمق میشه و شما میتونید از این فیلتر رو برای حدود فاصله تقریبی سنس فلز انجام شده زیر خاک استفاده کنید. یعنی مثلا میذارین رو 4 بعد میذارین رو 5 و بعد میذارین رو 6. حدودا فاصله سنس رو مشخص میکنه حدودا که تو چه فاصله سنس انجام میشه. عمق میدان را کم میکنه. پس گزینه اینت هم روی فیلتر نوع 3 فعاله. هر 50 تا هر چقدر اضافهش کنید عمق میدان را در واقع بیشتر میکنه، عمق سنس رو بیشتر میکنه. گزینه امپ را داریم که در واقع فعلا رزرو هنوز فعال نیست ولی تفکیک روی این نداریم، ولی عمق سنس رو خیلی بیشتر میکنه، منتها فعلا فعال نیست. گزینه تون را داریم، در واقع میاد صدای کشش امتداد صدا رو مشخص میکنه، ممتد بودن صدا رو، یعنی سنس انجام میشه چقدر بوق برات بزنه، مثلا نیم ثانیه بزنید، 1 ثانیه بزنید، 2 ثانیه، هر چقدر اضافهش کنید طول مدت زمان بوق زدن بیشتر میشه، به صورت لوگاریتمی اضافه میشه. گزینه ولوم را داریم که در واقع ولوم رو کم و زیاد میکنه. گزینه جی پی را داریم، به حساب جی پی رو حالت 0 اگه باشه خب در حالت معمولی دستگاه وقتی سنس بشه بوق میزنه، وقتی میزنیم رو گزینه 1 بوق ممتد میزنه، منتها با صدا شما تشخیص میدین، وقتی به یه فلز میرسه صداش عوض میشه. فوق العاده به خاک حساسیتش کمه این آیتم که وقتی فعال باشه، و حالت 2 هم دقیقا مثل اونه، منتها یکیش برای مثلا حفریابی خوبه، یکیش برای سنس فلز خوبه. اینا رو توی عمل میتونید تست کنید و متوجه بشین چه جوریه. یکیش حالت تیک تیک داره مثل صداهایی که خیلی از دستگاه ها استفاده میکنن برای حفریابی، و گزینه یکم برای دقیقا مثل جی پی عمل میکنه، بوق ممتد میزنه و در واقع برای سنس فلز خوبه. گزینه بعدی گزینه مود سیو هست، سیو و لود. میتونید تنظیماتتون را که انجام دادین توی منو رو سیو کنید، یعنی رو مود 1 سیو کنید یا رو مود 2 یا رو مود 3. مثلا مود 1 ها بذارین برای یه جا مکانهایی که مثلا کوهستانیه، یا مود 2 رو مثلا بذارین برای مکانهایی که مثلا تو دشت و بیابون و ایناست، مود 3 رو مثلا برای یه مکان دیگه، و تنظیماتی که دلخواهتون رو روی این سه تا مود سیو کنید. بعد برای لود کردنش هم در واقع یه مود پیشفرض داریم، مود 1 2 و همون 3. مود پیشفرض برای مثلا بچه‌ها اگه بخوان تمرین کنن یا حالت پیشفرض رو فعال کنن، همون تنظیمات اولیه خود مدار رو میتونن از مود پیشفرض استفاده کنن. گزینه مود در واقع یک میتونین حالا رو هر کدوم از مودها که بذارین اوکی رو که بزنین فعال میشه.